راحت باشه. آقا بیا مورد صبح داره کف داره خیار گوجه که شما زیاد داریم من نمیدونم. راه دیگه نه راه که جدید خوش بکنم. اینجوری حالا بس. روز که به حساب کسی نزده داری نه شانسیده هم به چی دیگه؟ همه یه قیمت کلی تا دفتر کنیم بعد با دفتر راکو زرن نه تمام شکندن نجات لیبی همیشه نیستم بار خاص یا باهاش نمیشه شیر فلسطین فهمیدم حداقل خالداره رو برده نه الان یه دونه دیگه شرط چاقو ببر آقا شیرین اصلی ببر شیرین قبل شرط خورده قرار از اون گوشم بگیرم برو نه ببین میگه که اونم چه جوکن پولیجا ما رو بدیم پولیجا ما رو بدیم پولیجا رو بدیم من دیدم میخوام آقا برس دست خالی نرو دیگه 180 دارم 150 بشیرش آقا برس بری
Posso برم بیا posso بیا تمام بیا کجا رفتن هر میاد چهار باشه باشه اینو بده بیاین عراضیه بیاین عراضیه زعفرون عالی فروشنده خوب با کلاس زرشک عالی داریم ما سلام چه خبر؟ مدد کم ممنون سلام مادر عریسی اومده عزیز قابلی نداشت
بیا بچه این ماشین میشه آه،